سلام علیکم. و من انشالله درجات آقای رئیسی رو عالی کنه. چند تا نوه دارن ایشون؟ 5 دیگه به من ایشون گفت من ساعت 3 از سفرم کجا آمده بود، گفت دیدم دیگه نمیشه اینجا من بخوابم، بنام فرداش بره کرج. گفت همون شبانه رفتم کرج، یه 2 ساعت اونجا استراحت کردم که صبح سر حال از سفر روسیه برگشته. این همه زحمت به خانم والدی